اینو میدونستین که ما با اینکه کلی خلبان تکخال و ماهر توی ایران داشتیم و داریم، فقط یک خلبان ایرانی بوده که تونسته از روی ناو هواپیمابر آمریکایی پرواز بکنه و فرود بیاد؟ بله، امروز براتون یک روایت شنیدنی از یکی از تکخال‌های ماهر ایران زمین که هم پرواز با فانتوم و هم پرواز با F-14 تامکت رو توی کارنامش داره براتون آماده کردم. یکی از خلبان‌هایی که تا تونسته از این آب و خاک دفاع کرده. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. مطمئنم که از این محتوایی که امروز براتون آماده کردم خوشتون میاد، ولی اگر دوست داشتید حتما اواسط ویدیو رو لایک بکنید و اون رو برای بقیه دوستانتون هم بفرستین تا این قهرمان وطن رو بیشتر به مردم نشون بدیم. ایشون روایتش رو اینطور شروع میکنه که میگه بعضی از اتفاقات توی زندگی آدم یک بار میفته ولی اثرش یک عمر با آدم میمونه. سال 1354 بود. بالاخره کابین جلوی فانتوم رو تموم کرده بودم. بعد از 2 سال تمرین، صبر و کلی شوق پرواز، حالا یک خلبان واقعی شکاری شده بودم. با دل خوش و کلی غرور برگشتم به گردان 61 شکاری بوشه. چند هفته بیشتر نگذشته بود. یه روز توی باشگاه گردان نشسته بودم که یه سرباز اومد و گفت جناب سرگرد پرتویی باهاتون کار دارم. فرمانده‌مون بود، علی پرتویی، یک فرمانده به تمام معنا، با سواد، حرفه‌ای و خاکی. الانم خلبان ایرباسه. رفتم دفترشون و احترام نظامی گذاشتم. سریع به من گفتش که یک مأموریت داری بندر عباس، حدود 10-20 روزه. تعجب کردم و گفتم قربان تازه رسیدم، میخوای منو دک کنی؟ لبخند زد و گفت نه پسر، این یه مأموریت خاصه. باید کسی بره که انگلیسیش خیلی خوب باشه. قراره بری روی ناو هواپیمابر آمریکایی میدوی. زنده یاد کریم افروز هم قرار بود که روی ناو ایرانی فرامرز باشه. دیگه چاره‌ای نبود، قبول کردم. فرداش خبر توی کل گردان پیچید. از صبح بچه‌ها از عملیات فنی، تدارکات و غیره گرفته همه ریخته بودن سرم. یه لیست خرید میدادن با چند صد دلار پول. میگفتن ناوهای آمریکایی فروشگاه‌های خیلی عالی و توپ دارن، یه چیزی از اونجا برامون بخر. تا قبل از پرواز توی دستم بیش از 8000 دلار جمع شده بود، با مزه این که به کریم افروز حتی یه سنت هم نداده بودن. رفتیم بندر. تازه اونجا فهمیدیم که قراره بریم برای یک مانور بین‌المللی بزرگ به اسم میدلینگ با حضور آمریکا، انگلیس، ترکیه، پاکستان و ایران. رفتیم بندر. یه سرگرد پدافندی هم با ما بود به اسم غلامی، همون که بعدها شد فرمانده پدافند. اونم قرار بود با ما بیاد روی ناو میدوی. روز اعزام یه هلیکوپتر شینوک آمریکایی منتظر ما بود. وسطش یه مخزن سوخت بزرگ جا داده بودن. خلبان گفت وقت برگشتن هم باید با همین برگردین، بار اضافی ممنوعه ها. اون لحظه خیلی برام مهم نبود، ولی 25 روز بعد دقیقاً فهمیدم که اون چی میگفت. پرواز حدود 4 ساعت طول کشید. وقتی که رسیدیم ناو توی آبهای هند مستقر بود. استقبالشون ازمون خیلی گرم بود. بعدا فهمیدم که حضور یه خلبان F4 ایرانی که دوره آمریکا رو دیده بود براشون خیلی جالب شده بود. روی دوشم 2 تا ستاره بود. برای اونا میشد ژنرال. هرچی بهشون توضیح میدادم که بابا این فقط یه درجه نظامیه و من درجه‌ام صدفانه، باورشون نمیشد. منو فرستادن به اسکاتران VF-141 که با F4 پرواز میکردن. غلامی هم رفت پست فرماندهی طبق برگه مأموریتش. من فقط باید یک مهمون ساده می بودم و اونجا فقط حضور می داشتم، ولی واقعیت یه چیز دیگه بود. تقریبا باید توی همه قسمت‌های ناو سرک می‌کشیدم، از اسکاتران پروازی گرفته تا موتورخونه، اتاق فرماندهی یا حتی آشپزخونه. برای همین سریع رفتم یک دوربین سوپر 8 خریدم. اون موقع هنوز چیزی به اسم ویدیو نیومده بود، ولی من از همه جای ناو
فیلم گرفته بودم. تقریبا از کل ناو سرک کشیده بودم و همه جاهای حساسش رو با دوربین فیلم برداری کرده بودم. یه شهری بود که وسط دریا شناور بود. ناو میدوی حدود 85 تا هواپیما داشت. 60 تاش فانتوم بودن، بقیه همه هواپیماهای سوخرسان A6، هواپیماهای آواکس E2 و چند مدل هلیکوپتر. یه روز صبح بعد از جلسه بریفینگ فرمانده اسکاتران VF141 بهم گفت دوست داری پرواز کنی؟ یه لحظه من یخ زدم. گفتم پرواز کنم؟ از روی ناو؟ جدی میفرمایی؟ خندید و گفت آره، البته فقط کابین عقب وقت آموزش نداریم. ولی خب حتی کابین عقب هم کلی افتخار بود. میشدم تنها خلبان ایرانی که از روی ناو آمریکایی پرواز کرده. برای تایید نهایی تلکس فرستادن تهران. یه ساعت بعد جواب اومد نامبرده افسر خلبان نیروی هوایی ایران است. همین. نه ساعت پرواز، نه درجه، نه هیچی. 5 روز 11 تا تلکس زدن. هر بار هم همون یه خط جواب رو از تهران ارسال میکردن. آخر سر خودشون خسته شدن و دست به کار شدن. یه تلکس زدن به پایگاه اوکیناوا توی ژاپن. همون جایی بود که پشتیبانی ناو رو انجام میداد. 1.5 ساعت بعد کل سابقه پروازیم، گریشیت هام، آموزش هام از پایگاه لافلین تگزاس صاف اومد روی میز فرماندهی اسکاتران. فردا صبح آموزش روی آب شروع شد. چون توی سابقه هم همچین موردی نبود، باید یه دوره فوری رو میدیدم. لباس کامل پرواز روی آب رو بهم دادن. بعدش هم سوار هلیکوپترم کردن و بردم وسط دریا. پرتم کردن پایین. چند دقیقه توی آب موندم تا اومدن نجاتم دادم. یه جور شبیه سازی نجات بود. آخرش یه گواهینامه رسمی هم برام صادر کردن که به اسم خودم بود. روز بعد وقت پرواز بود. دل تو دلم نبود. فقط میگفتم خدایا فقط کنسل نشه. برنامه پرواز رهگیری هوایی بود. جایی توی غرب گوا، توی هند. کابین جلو ناخدا دوم دیوید مکلوی فرمانده اسکاتران VF141 و کابین عقب صدفان یکم مصطفی روستایی، گردان 61 شکاری بوشهر ایران. تا امروز هنوز نمیدونم دقیقاً چجوری از روی اون ناو بلند شدیم. همه چیزش عجیب بود. عرشش کوچیک بود. تاکسی کردن روی باند باریک مثل یه معجزه بود. ناو حدود 12 متر بالاتر از سطح دریا بود. هواپیما رو با زنجیر به عرشه میبستن، چرخ دماغه رو قفل میکردن به یه موتور بخار پرقدرت زیر عرشه که اسمش کاتاپولت بود. موتورش رو گذاشتن روی حالت فول پسسوز. بعد نفر عرشه دکمه رو زد. همه چیز با شدت آزاد شد. توی فقط 1.5 ثانیه به سرعت 90 مایلی رسید. نیم ثانیه بعد شد 130 مایل. یا باید میپریدی یا باید اجکت میکردی. راه سومی وجود نداشت. اون لحظه حس کردم استخونهای قفسه سینم داره میریزه. چند ثانیه بعد نگاهی به ارتفاع سنج انداختم و دیدم که 200 با 300 با ما همینجوری داریم میریم بالاتر و یک لحظه دیدم که ما داریم پرواز میکنیم. ادامه مأموریت چیز جدیدی نبود. همون رهگیری هایی که توی چارلی 16 و منطقه های تمرینی بوشهر بارها و بارها انجام داده بودم. چند تا هواپیما در حال مانور و 1-2 تا مسافربری رو رهگیری کردیم. از یه تانکر با سیستم بسکت سوخت گرفتیم و همون سیستمی رو تجربه کردم که بعدها توی تامکت هم دیدم. در مجموع 1 ساعت و 45 دقیقه پرواز کردیم. وقت برگشت نوبت فرود بود. فرود روی ناو. هوک لندینگ رو قبلا توی شیراز و بوشهر تمرین کرده بودم، ولی وقتی که رفتیم توی فاینال، همون لحظه که قلاب عقب هواپیما باید گیر کنه به کابل کششی عرشه، فقط با خودم میگفتم که الان میافتیم تو آب. ولی نکته جالب اینجا بود. برای من که عادت داشتم با سیستم واسی فرود بیام، نشستن روی ناو اصلا سخت نبود. یه واحدم کنار عرشه وجود داره که قشنگ راهنماییت میکنه برای فرود اومدن، مثل ماشین راهنمایی خودمون، مثل کاروان خودمون. توی تمریناتی بود که قبلا تجربه کرده بودیم. چند روز بعد از اون پرواز وقتم آزاد شد. یعنی چی؟ یعنی وقت گشت و گذار بود توی فروشگاه‌های ناو.
ناو میدوی 4 تا فروشگاه بزرگ داشت. راستشو بخوای من همشون رو خالی کردم. کفش فرم، عینک ریبن، کاپشن پرواز، ریش تراش شارجی، اون موقع کالاهای عجیبی بودن. ساک، چمدون، هر چی که اینا داشتن رو من خریدم. هرچی هم که نداشتن سفارش دادم. ناو هر هفته با یک کشتی تدارکاتی از اوکیناوا دیدار میکرد. همونجا سفارش دادم و همه جنسا رو برام آوردن. آخر سر هم کلی پول که داشتم رفت پای خرید. یه روز فرمانده گفت برو فروشگاه کارت دارن. اولش کلی ترسیدم، گفتم نکنه که گیر دادن به حجم خریدام. ولی وقتی که رسیدم مسئول فروشگاه گفت به خاطر این همه خرید تخفیف خوبی برات ثبت شده. تازه فرمانده ناو هم کلی هدیه برات کنار گذاشته. نصف پولت هم برگشته. منم همون لحظه کل پول رو دوباره دادم خرید و همه چیزهایی که دلم میخواست رو خرید کردم. این بار واسه خودم و رفقای نزدیکم توی پایگاه بوشهر. اما روز برگشت تازه ماجرا شروع شد. خلبان هلیکوپتری که قرار بود ما رو به بندر ببره وقتی که بسته ها و کارتون ها رو و ساکام رو دید یه لحظه وایساد و رنگش پرید. با لکنت گفت مگه من نگفتم که فقط همین چیزایی که آوردین رو باید برگردونید. تازه اون لحظه بود که فهمیدم چی میگفت. همون کنار عرشه ایستاده بودم که فرمانده گردان VF141 از یه پرواز برگشت شما رو دید. وقتی که ماجرا رو شنید یه لبخند زد و یه چشمک انداخت و گفت یه دقیقه وایسا. یه ساعت بعد ما نشسته بودیم سر میز ناهار و یه هلیکوپتر بزرگتر از نوع سیکورسکی آماده بود که ما و خریدامون رو با هم برسونه به بندر. توی بندر عباس یه نفر از ضد اطلاعات اومد سراغم و گفت باید 85,000 تومان عوارض گمرکی بدی. 85,000 تومان؟ با تعجب گفتم کل خرید من با $8,000 بسته شده، حدود 56,000 تومان. تازه فاکتورم دارم. فقط نگام کرد و گفت حرف من قانون منه. وسط همین جر و بحث بودیم که خدمه هلیکوپتر داشتن از محوطه رد می شدن. یکیشون اومد جلو و گفتش که کمکی ازم برمیاد. گفتم اگر بتونم برم بوشهر دیگه مشکلی ندارم، اونجا پایگاه خودمه. خلبان یه نگاه به ساعتش انداخت و بعد برگشت به بچه‌ها گفت اوکی no problem we will go to بوشهر just you have to take care of us tonight. یعنی اشکالی نداره میریم بوشهر، فقط امشب و میافتیم گردن تو. رسیدیم بوشهر، رفتم دفتر جناب سرگرد پرتویی. با شوق گفتم جناب سرگرد از روی ناو پرواز کردم 1 ساعت خورده ای. چند لحظه نگام کرد و بعد گفت آخه من چی به تو بگم؟ تو اجازه نداری از این گردان بری گردان بغلی پرواز کنی. اون وقت رفتی از روی ناو آمریکایی پرواز کردی، میخوای منم گزارشتو بدم به بالا؟ راستش اون پرواز یکی از خاص‌ترین تجربه های زندگیم بود، ولی حیف هیچ جا ثبت نشد. نه تو پرونده پروازیم نه توی گزارش‌های رسمی. فقط توی ذهن من موند و چند تا فیلم دوربین سوپر 8. اما بریم سراغ معرفی این قهرمان ملی و وطن پرست، خلبان خوش صحبت و خوش بیان و شیرین بیان ایران. سرهنگ خلبان مصطفی یا مجید روستایی، متولد 1331 تهران، کسی که بیش از 4000 ساعت پرواز با تامکت و فانتوم رو توی کارنامش داره. از سال 1974 دوره‌های حرفه‌ای رو در پایگاه لافلین آمریکا میگذرونه و 5 شکار هوایی ثبت شده با موشک قدرتمند فونیکس رو توی کارنامه خودش داره. یعنی لقب تکخال رو با خودش یدک میکشه. کسی که نه فقط خلبانی کرده بلکه رکورد شخصیش رو با مهارت و شجاعت کامل کرده. امیدوارم که با این ویدیو تونسته باشیم نظر شما رو جلب کرده باشیم. حتما اگر لذت بردین این ویدیو رو برای بقیه دوستانتون هم بفرستین و ما رو توی معرفی قهرمان‌های کشورمون یاری بکنید. اینجا زاغ مدیاست و من جلال هستم.